بشنید گر صدایم دنیای سخت گوشان، انگیزه است شاید از الله‌های مادر. از ثروت و ز شهرت گر بر فلک زنم سر، تعظیم میکنم باز در پیش پای مادر. مادر چو آفتاب درخشان یگانه ای، ای نور بخش زندگیم زی بی خانه ای. از الله ها و جنبش گوهرم هنوز با هر بهانه یاد کنم به بهانه ای. در لابلای مهرمنی قبله امید، محراب سرنوشت به هر یک ترانه ای. مهمانان عزیز، دوستان گرامی، بیایید بهر محبت و صداقت مادران یک قرصک دوست داشتنی میزنیم. این قرصک زیبا بهر محبت مادران است، بهر نفاست و زیبایی مادران است.